از راه دور آمدی چه ناصبور آمدی، خسته نباشی خسته نباشی یار مانده نباشی. مشک ختن بر تنت بوی وطن بر تنت، خسته نباشی جان مانده نباشی. گل به گلستان، آتش به زمستان، ماهی به دریا، آهو به بیابان. اما من دوزی به همین دلبر افغان، از هم نه زیاد و نه کمیم دلبر افغان. از راه دور آمدی چه ناصبور آمدی، خسته نباشی خسته نباشی یار مانده نباشی. مشک ختن بر تنت بوی وطن بر تنت، خسته نباشی یار مانده نباشی. به شهر غربت آواره شدم، به ملک مردم بیچاره شدم. از هم گذشتم از وقتی که رفتی، ترانه ها را آتش زدم، آتش به قلب سرکش زدم. در هم شکستم از وقتی که رفتی. از راه دور آمدی چه ناصبور آمدی، خسته نباشی یا مانده نباشی. از راه دور آمدی چه ناصبور آمدی، خسته نباشی جان مانده. سلام دوستای عزیز، سارا است. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور خوب و صحت سلامت باشین و از شما به بسیار تشکری میکنم از اینکه این ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از وجهجان رستگار می باشه که این ویدیو به انتخاب یکی از دوستای ما آماده میشه. بریم و شروع میکنیم دوستای عزیز. در شروع ویدیو ما میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنیم به خاطر کامنت های بسیار زیبایتان. کامنت های زیبای شما یک انرژی مثبت بسیار خوب است برای من و مرا کمک میکنه تا بیشتر و بهتر در خدمت شما عزیزان باشم. دوستای عزیز، من فکر میکنم که شعر و کمپوز از این آهنگ زیبا از آقای امیجان صبوری می باشه، اگر غلط نکنم. دوستای عزیز، شما اگر درستش میفهمین لطفاً ما را همچنان در جریان بانین. این آهنگ زیبا در تات بهره وجود شده دوستای عزیز و میریم و ما ای را از سی میخوانیم. از این اینجا تات بهره و اگر ما سی بخوانیم چه رقم شکل داره. البته تات بهره و در موسیقی بین المللی دبل هارمونیک میجر سکیل میگن، یعنی هم ماینر سکیل است و هم میجر سکیل است. سا ری گا ما پا دا نی سا نی دا پا ما گا ری سا. یعنی ری و گای ما فلات و یا کومل هستند اینجا. اینی دو تا نوت.
آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه و آهنگ از سه شروع میشه. از راه دور آمدی چنا صبور آمدی، خسته نباشی یار مانده نباشی. خب قسمت هایی که عین ملودی هستن مورد تکرار نمیکنم بخاطر که ویدیو طولانی نشه. عطر خود تن به تنت که عین ملودی هسته شما میتونین با خودتون تکرارش کنین. من امرای یک انگشتی را کار میکنم. از راه دور آمدی چنا صبور آمدی، خسته نباشی یا مانده نباشی. سعده این رقمی آهنگ شروع میشه دوستای عزیز. البته اینتروی عزیز ما فراموش کردم بر شما بگویم که اینترو ما خودم یک اینترو انتخاب کردیم بسیار ساده. امرا یک انگشت که اینتروش از نی گرفتیم. یعنی من میگم که نی سره سره سگا، نی سره سره گره سر. بالا از انترو که امو آسایش که پیشتر بر شما نواختم او را کار میکنیم و ملودی از ایران هر هنرمند رقم نواخته. من ایفا مثلا که هنرمند اصلی از امی آیا وجیه جان هستن و یا نیستن. خب ما از اونا رو شنیدیم ولی من دیدم که هر کس هر ملودی رو انتخاب کرده و ملودی که در پای نزی است یک ملودی کوچک انتخاب کرده ما آسان. کمیر 2 بار 3 بار آدم میتونه تکرار کنه. البته 2 تا انتره داره که هر انتریش ملودیاش مختلف هستن. انتره اولش یعنی اوم از می سی میجر کورد است و آهنگ از انتره یعنی قسمت انتریش از نی شروع میشه. گل به گلستان، آتش به زمستان، ماهی به دریا، آهو به بیابان. اما من و تو زیب همیم دل بر افغان، از هم نزیاد و نکمیم دل بر افغان. که اینمی انتره اولش بود. اینا رو من برای 5 انگشتی رو می نوازم. گل به گلستان، آتش به زمستان، ماهی به دریا، آهو به بیابان. اما من تو زیب همیم دل بر افغان، از هم نزیاد و نکمیم دل بر افغان. این انتره اولش که باز ملودیش همو چیز عین چیز هست که شما میتونین بنوازین، یعنی 2 بار 3 بار پشت به پشت همو ملودی کوتاه رو بنوازین. باز انتره دومش هم همچنان از اینمی سی میجر کورد است و انتره دومش از سه شروع میشه دوستای عزیز. به شهر غربت آواره شدم. دیگه قسمتاش کلش یکیست، یعنی دیگه قسمتای شعر عین ملودی را داره. من را یک انگشتاری را می نوازم. به شهر غربت سسمگم
بیچاره شدم، به ملک مردم بیچاره شدم، در هم شکستم از وقتی که رفتی. که قسمت دیگه هم عین چیز است ولی من بازم تکرار میکنم برای از اینکه زیادتر واضح شه براتون. ترانه ها را آتش زدم، آتش به قلب سرکش زدم، از هم گذشتم از وقتی که رفتی. که این انتره دومش از دوستای عزیز. امیدوارم که کاسیای ویدیو رو شما بزرگواریتان ببخشین. میریم و ای آهنگ زیبا را امرای ریتم تمرین میکنیم که ریتم عزیز 6-8 تایم سیگنیچر از دوستای عزیز، یعنی که میریم ایره ما در دادره، البته دادره میدیوم با تمپوی سی تمرین میکنیم. از راه دور آمدی، چنا صبور آمدی، خسته نباشی، مانده نباشی جان، خسته نباشی. عطر ختن بر تنت، بوی وطن بر تنت، خسته نباشی یا مانده نباشی، خسته نباشی یا مانده نباشی. گل به گلستان، آتش به زمین،